سلام خدمت فالوورهای عزیز. یه مدتی بود که در خدمتتون نبودیم. اینجا هستیم امروز با یک سری آموزش های جدید. آموزش این سری جدا کردن CPI 2 طبقه بدون اینکه پایه کفکن بشه. طبق آموزش های قبلی که گفتیم، مرحله اول نیازه که با دمای کمتر از دمای جدا کردن آیسی چسبای دور آیسی ها با دقت جدا کن. برای جدا کردن طبقه روی آیسی باید بهترین نقطه‌ای که دستتون میتونه قرار بگیره رو بردارید. پیشنهاد من اینه که شیلدای دورا اونقدری بردارید که دستتون به بهترین حالت بتونه موازی آیسی باشه که بتونه راحت در تیغ لبه زیر آیسی بره، مثل الان که میبینید کامل دست من میتونه بیاد پایین و راحت بدون اینکه بخوام خم کنم یا لب خم بشه به راحتی بین آیسی میره. با احتیاط با حرارت دادن و فلکسی کافی مرحله اول و طبقه اول رو جدا میکنم. بعد از طبقه اول فلکسی رو دوباره اضافه کرده به اطراف و رو خود آیسی بزنید. هواتون به مقدار کافی باشه، نیازی نیست تیغ را خیلی فشار بدید. وقتی حرارتتون کافی باشه و باد به همین راحتی باید خود آیسی جدا بشه و نیاز به فشار اضافه نیست. مقدار خمیر فلکسی اضافه میکنیم. با هویه سردوری شروع میکنیم که پایه ها را احیا کنیم. چسبا را از روی آیسی پاک کرده و میتونید برای پایین آوردن دمای پایه های قلب از خمیر قلب 130 درجه استفاده کنید که دمای پایه ها بیاد پایین و بتونید بدون کفکن شدن به راحتی چسبا را از روی اونا پاک کنید یا به قلکش بزنید، مثل الان که آماده بخواد گذاشتن آیسی بشه واسه مرحله بعد. اصلا توی قسمت پاک کردن پایه های زیر آیسی عجله نکنید، چون ممکنه کفکن کنید پایه های زیر آیسی رو. حرارت هویتون به اندازه کافی بالا باشه و سعی کنید از هویه های سرتبری استفاده کنید. نیازی نیست که از یک جهت هر طرفه بخواید زیر آیسی رو تمیز کنید. میتونید کاملا عین کار برد رو کاملا تابونده و با چرخش برد ریسک خوردن سیم قلکش به SMD های کنار آیسی را کمتر کنید. میبینید که با تمیز کردن اون کاملا پایه های ما الان آماده نصب آیسی هستن و پایه‌ای که روی برد مهم باشه به صورت کامل هستنشون و پایه‌ای نیست که بخواد قلکشی بشه. میریم سراغ پاک کردن مرحله اول. این نوع CPU مثل CPU های دستگاه جدید حفره دار نیستن و فقط طبقه زیرین دارن. طبقه زیرینشون را به راحتی و با احتیاط بدون کشیدن سیم قلکش اول کلیه پایه ها را احیا میکنیم و چسبای دور آیسی را به طور کامل برمیداریم. توی این مرحله باید دقت داشته باشید که سر هویتون به مغزی آیسی به همون CPU نخوره که لبر میشه و اگر لبر بشه دیگه واسه ما کارایی کافی را نداره. میبینید که با تابوندن آیسی و با احتیاط چسب های آیسی کنارشون از بین میره. اگر که پایتون رنگ خاکستری گرفت یا پایه به اصطلاح پایه مرده شد، اصلا نگران نباشید. توی مرحله بعد بهتون یاد میدیم پایه های مرده رو چجوری احیا کنید. میبینید که الان من با همون هویه سردوری بدون استفاده از سیم قلکش شروع میکنم اول چسب های روی آیسی را کامل کندن. باید توجه داشت که توی این مرحله حتما دستگاه شما CPU تون یه سری پایه های مرده استفاده میکنه. دوستان پایه های مرده به پایه هایی میگیم که رنگشون به صورت نقره‌ای نیست و قل نمیگیرن. برای احیا کردن پایه های مرده توی مرحله بعد بهتون نشون میدیم که چه کار انجام بدید. فعلا توی این مرحله باید دقت کنید که آیسی را خش نندازید و کلیه چسبای آیسی به طور کامل بره. میبینید که نصفی از آیسی از پایه های مرده درست شده و به خاطر این کار ما نیازه که مقداری خمیر فلکسی و مقداری قل با درجه پایین بزنیم و شروع به قلکشی با همون خمیر قل اضافه شده میکنیم. منتها با سیم قلکش بیشتر از کامل پاک شدن چسبای آیسی مطمئن میشیم و برای زنده کردن پایه های مرده 2 تا کار میشه انجام داد.
یکی اینکه خمیر قلهایی با درجه پایین اضافه کنید و روی کل پایه ها بکشید و اگر که دیدید انجام نشد زیر لوپ هر پایه مرغی که خاکستری رنگی را مقداری با سر نوک تیغ جراحی بتراشیدش. امیدوارم این آموزش به دردتون خورده باشه. اگر انتقادی هست یا هر پیشنهادی توی ویدیوها دارید یا بیشتر پیشنهاد میدید که ویدیوها به صورت آموزش نرم افزار باشه یا سخت افزار، لطفاً توی کامنت بهم بنویسید.